امام زمان تو دوست داری؟ قدرت براش بیار. به خدا روز قیامت تأسف میخوری، لحظه ای فراغت پیدا کردی قدمی برای قدرت دین بردار، و الا میترسم جزو کسانی بشیم که رفت پیش امیرالمومنین گفت آقا جون دوستت دارم، آقا فرمود دروغو میگی. تعارف نداره. غیرتی باشی، غیرتی که صهیونیستا برای حزب صهیونیستی خودشون دارن. خواهش میکنم ازتون تمنا میکنم تمام فکر و ذکرشون کلها وردن واحدا. ما الان اینجوریم نیستیم. امام زمان رو دوست داری؟ چقدر دوست داری؟ راست میگی؟ عشق میورزی بهشون؟ باید اینجوری بشه. پس باید اونا رو تو اوج قدرت ببینی، تو اوج قدرت. متا ترانا و نراک و انت تعم الملأ اترانا نحف بک و قد نشرت لواء النصر ترا اترانا نحف بک و انت تعم الملأ. کی میشه تو به ما نگاه کنی در حالی که ما حلقه اولی هستیم که دور توییم و تو امام مردمی؟ یعنی چی؟ صحنه رو تصور کنید، ما دور آقا به عنوان محافظا آدمای اصلی، آقا به ما داره نگاه میکنه و امامت میکنه برای مردم. از فیلم تصویر داره فیلم برداری میکنه. اترانا، آیا تو ما رو میشه اون لحظه ببینی که نحف بک دور تو هستیم در حالی که تو امام مردمی در اوج قدرت قرار داری؟ متا ترانا و نراک و قد نشرت لواء النصر ترا. کی تو ما رو میبینی و ما تو رو میبینیم و تو پرچم قدرت و نصرت رو بالای سرت به اهتزاز در آوردی، در اوج قدرتی. من قدرت تو میخوام یبن الحسن. کی میرسه؟ این یعنی محبت به امام زمان عجین شده با محبت به قدرت امام زمان. امام زمان تو دوست داری؟ قدرت براش بیار. هر کی هر کاری میتونه بکنه. وبلاگ درست بکن، سایت بزن، نمیدونم توی این ابزار اینترنتی جدید، توی شبکه‌ها برو یکی شروع کن، قدرت آفرینی کن. تو عرصه رسانه ها قدرت بیافرین، مردنی نباش. محبت به امام زمان عجین شده با محبت به قدرت امام زمان. امام زمان تو دوست داری؟ قدرت براش بیار. من قدرت تو میخوام یبن الحسن.